بعد حمله تندروان به فرودگاه بین المللی شهر کراچی تدابیر امنیتی را در تمام شهرهای پاکستان تقویت بخشیدند. بعد این حادثه بار اول حکومت ولایت خیبر پختونخوا به ناظران راه در شهر پشاور اجازه داد که با خود سلاح اتوماتی بگیرند. به گفته مقامات این نوع سلاح به پلیس راه امکان می‌دهد در صورت حمله جنگجویان زود عمل کنند. در روسیه دو طرفدار الکسی ناوالنی پیشوای مخالفان دولت را دستگیر کردند. دادگاه امر داد کنستانتین یانکاوسکاس عضو مجلس ناحیه زوزینو در مسکو را تا 17 ایول در بازداشت نگه دارند. نیکولای لیاکسین طرفدار دیگر الکسی ناوالنی را با اتهام دزدی پولهای جمع آورده برای معرکه ترغیباتی ناوالنی در انتخابات شهرداری مسکو در سال گذشته دستگیر کردند. پیشوای مخالفان روسیه و طرفدارانش میگویند هر دو پرونده انگیزه های سیاسی دارد. در قرقیزستان اعضای سازمان احزاب روسیه‌گرا در نزد سفارت اوکراین در بیشکک به نشان اعتراض از عملیات نظامی در شرق آن کشور تظاهرات کردند. چند تن از افراد کنسول در دست شعارهای ضد اوکراینی داشتند و سرودهای زمان شوروی را می‌خواندند. تظاهرگران خواستند نامه‌ای را با عنوان پترو پروشنکو رئیس جمهوری اوکراین به سفارت بسپارند، اما کسی برای قبول نامه بیرون نآمد. انگیزه زن افغان متفاوت‌تر می‌سازد و ما در شهر کابل پایتخت افغانستان سازمان غیرحکومتی خط نو برنامه را جهت تشویق زنان برای شرکت در دور دوم انتخابات ریاستی جمهوری آغاز کرد. انتخابات روز 14 ایون صورت می‌گیرد. نمایندگان سازمان خط نو می‌گویند این برنامه در 15 ولایت اجرا می‌شود و آنها امیدوارند حضور زنان در دور دوم انتخابات به 50% برسد. در دور اول 36% زنان در انتخابات افغانستان شرکت کردند. در قزاقستان فعالان سازمان خانه برای مردم در نزد حکومت شهر الماتا جمع آمدند تا به او مراجعت نامه را بدهند. در این سازمان میزاجان بانک‌های اعضا هستند که برای خرید خانه قرض می‌دهند و آنها می‌خواهند احمد جان یاسیموف شهردار الماتا به بحث مشتریان و بانک‌های دخالت کند که این بانک‌ها به دلیل نپرداختن قرض خانه‌ها را از میزاجانشان گرفتند. در شهر مسکو و در نزد کرمل فروش پیراهن‌ها با عکس ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه شروع شد. این کار را یک سازمان طرفدار حکومت آغاز کرد و در پیراهن‌ها 15 عکس مختلف ولادیمیر پوتین و هم شعار پوتین با ادب‌ترین فرد تصویر شده است. این اشاره به سربازان روس است که آنها را هنگام اشغال کریم در ماه فوریه مردم ناشناس با آداب می‌نامیدند.